این الان چه خبره؟ چیکار میکنی؟ این ماست رو که میده دوشون زدن. به این میگن دوشان. دوشون. و دوشون دسته گلمه داره، میپیلا بره را داره. به به. تی پلا برن تی پیش این نیست. من داره. خب بعد با این چی میگرفتن؟ شیر میگرفتن؟ کره میگرفتن؟ چیکار ماست میکرد؟ دونیم دوشون ده. اینه کری گیریم، اینه دوغم چکنیم، دوغ استفاده کنیم، دوغ آبم ترشی استفاده کنیم. خیال. بلد امو کیار. الان پختم داره. این هنوزم این کار انجام میشه اینجا؟ آره. اینه این ماسدونی هیچی زاید نمونه. یعنی ماست رو میریزی؟ هیچ نفر دور بشونی. ماست رو میریزی داخلش. ماست سر این زدن میشه کره ها؟ آره. اینه کره گیری این دوغم چکنی. و دوغی آبم دونیم تشت گاز سنیم و آب باز جانیم بلفظه اما گویم کیال انا پختن دارم دوستان داری بیار ببینیم. بسیار عالی. عالیه. و این بغل دست یه سری بافتنی میبینم، اینا چیه؟ بافتنی این جورابه. دارم. یا اول فصل. دارم. این جوراب زمستان انم باجیم زمستان استفاده کنیم. هم فرشیم هم استفاده کنیم. برای بچه های خودم، برای داداشم خودش هم هر تا دوست داره باشه. این جوراب پشمیای معروف اینا. آره. بعد بافتنش هم به این طریقه. آره. بافتنم یعنی چهار طرف سیخ داره. آره. 5 سقه. 5 سیخه. 5 سقه. آره این 5 سقه. یکی پیش یکی پس. 4 تا وصل با یه دانه خیلی ببافی. الان درست کنم ببین. بله بذار من این نزدیکتر بگیرم. الان این تمام شد. برم سقه دومی. الان این جراب بوته دارم زمستان نره. الان پای سردابون همه اطفال همه پوشون. باز سال 5 10 جفت پر باجم. نه فرتن نفرشم ولی فقط می اطفال. این الان مواد اولیه‌اش چیه؟ پشم گوسفند. پشم گوسفند با چر بیریم و ریستیم با دوکان تونیم برسیم. نخش میکنیم. آره. انا این نخه انا این با اینجور تاب زنیم پشم تونیم این سر برسیم. آره. به این شکلی. ببینیمش. به به. یعنی واقعا هنرمندانه است. اینجوری کنیم. این سر چرخیدن و اینا این باید تاب بخوره. اگر تاب نخوره پو ولیجه اون نه خراب آبون دینده شیگه اون تو کو قشنگ برسی جروف غم در بیه زمخت در بیه اگر نرسی او جروف یه هفته نشه. آره دیگه شما الان درست کردین آماده کردین دیگه الان طریقش نشونمون. بله. این لباسی که پوشیدین خانم چیز لباس محلیه. آره. یعنی لباس محلیه. قاسم آباد به شکل قاسم آباده. رواج است قاسم آبادی. یعنی تو همه جای گیلانه یا نه فقط شرق گیلانه؟ همه جای گیلانه بیشتر تو دیهات ها. تو دیهات انا محل ما عروسی است
اما با بیشتر یکی بود. هی تو برن بودم آره بعد اسم داره معمولا به اون چی میگن دراستومان میگن نه، دراستمان نه گشاتمان دراستمان. گشاتمان پیرهننگه پیرهن چیزی و روسری هم بافتنی بافتنی ابریشم آره ابریشم بله. اونو با چی میبافن قلاب با میبافن قلاب. آره من گفتم تو همکاری میکنه دیگه. آره خب نه بسیار عالی بسیار عالی آقای اخوی جان دلم. این شعر رو بخون چی میگفتن دو دو دوشان کو دو دوشان دسا گل مدره میپلا خاخور ایمین دو دو دوشان کو ابرار برستاز وگی دشمن برمی انیکو دو دوشان دردای ردای دردای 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 ردای دردای دای بعد این شعر رو میخوندن و میزدن آره دیگه اینه گفتن دوشان دو می پلا بررد دل داره دوشان دو بعد دشمن بومه امه کوم دو دوشان دازده گیر برر دشمن بومه امه. برای حفظ از زمین و مالشون و دفاع از حریم خودشون میخوندن آره دیگه این شعر محلی قدیمیه. مثلا اینجوری میگفتم مثلا دشمن در زمان قدیم ها رزاق دوره مثلا میرزا کوچی خان یه دشمنایی که به ما میگفتن روس کن برر دوشون دو ابرار دازو دیگه یا تبره دیگه دشمن به من امه کنه یعنی دشمن همون دشمن غریبه بوده آره دیگه این هم شعر همونه. بسیار عالیه. خب ادینی کلا تعریف کنید. کلا چیه اون کلا سر چی کلا به لفظ گیلکی میگم پیسون کلا کلا پیسین کلا پیسین کلا بعد یه لفظ دیگر هم داریم پشمی کلا بعد در اصل اما اینو گویم کلاه پشمی. اینه به لفظ شما اگر اجازه بدیم بگو. بعد اینو گویم پیسون کلا بعد جنسش هم از پوست گوسفنده. بعد بعضا پوست گوسفند قشنگ کنن نمک زنن بعد روش ماست زنن بعد روی آفتاب نهن که قشنگ خوش بخیم. بعد اینه از استادهای مثلا محلگی ما خودمون من یا مثلا علی آقا یا افرادی قدیمی ها بیشتر یه کلاه قدیمی انداختن اینو گم پیسون کلاه. بعد مینه چیز گیتیم داخلشو آستری میگرفتیم میذاشتیم رو سر ما. بعد این برای محافظت برف و کلاه اینا خیلی مقاومتش بالاست ولی خیلی هم گرمه اینجوری به این شکلی. بعد یک کلاهگرم دوش کشیدیم یک چوبان دست کشیدیم یه علمت از دنبال گله ولی بهت میاد کلاه. آره من خوشگلم خوشتیبم جان دلم. دخت کلاه اوستا داره اوستا کیه؟ اوستا علی آقای عزیز بله شادامات عزیز ما بله این میان داماد گل ماست خیلی بچه شیرین زبان علی آقا استادکار این کلاه کلاه نمدی. بعد الان کلاه در حال بافتن نداری؟ درست کردن نداری؟ همینه درست کرد. بعد این بعضی موقع مثلا زمان قدیم علی آقا نمد مالی بلد بود. نمد پشم گوسفند قشنگ راسته کاری نمد مالی. آره نمد مالی پشم گوسفند چیز میکردیم با کمام اینجوری میزدیم بعد یه پارچه میانداختیم پشم اونجا میانداختیم بعد اونو قشنگ 4 مربع درست میکردیم. بعد اون بالا رو مینوشتیم الله پایینم الله. بعد یه لوز شکلی وسط این نمد رو ما طراحی میکردیم بعد اینو لول میکردیم. بعد مردم از همسایه ها دوست رفیق میامدیم اینجا میگفتن خونه علی آقا امشب نمدمال داریم میخوام نمد بزنیم. نمد چجوری میخوام بزنیم؟ بال بزنیم. بال چیه؟ گفتیم اینجوری هو علی اینجوری نبود؟ اینجوری بله درسته بله علی همینجوری نمد میزدیم. نمد مال مشتعلی هو علی مثل این مشتعلی بود دیگه
اینی میگفتیم هو علی علی نمد مال مشتعلی مشتری این آقای عبدی من دقت کردم میگین نمادهای فلان محلی فلان نمد مال علی محصول علی. مال یک نفر بود ولی این همش همکاری بود با هم دیگه یعنی این که لفظ صحبت کردن ما شعر میخوندیم هو علی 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 نمد مال مشتعلی مثلا نه اینجوری. میگم برای جالب این کارا رو بیشتر همه همکاری میکردن بله با هم دیگه همکاری مردم با هم میومدن دیگه دور خونه می نشستن قشنگ خیلی خوب عالی این همکاری الان اتفاق میفته یا نه الان راستش رو میفته ولی نه دیگه یواش یواش دیگه غروب کرد دیگه مثل آفتاب غروب کرد دیگه یواش یواش خاموش داره میشه ولی الان نمد باشه ما میتونیم انجام بدیم میتونیم علی آقا وارد بسیار عالی آره دست شما درد نکنه من یکم دیگه بباف من این نوای نزدیک بگیرم که آها زمان ما زندگی گوتیم با حرام مال، از قاطر گرفته، از اسب گرفته، از درازگوش گرفته. مثلا خرجی خانن کم آوردیم، خواستیم بشیم برای گیلان برنج تهیه بکنیم برای خودمان. بعد از این حرکت گوتیم 2 روز تو رابیم رسیم تا گیلان. از گیلان هم 2 روز برگشت گوتیم برای یهلاق 4 روز. یه روز هم او گیلان استراحت گوتیم جمعا وقت 5 روز عمر طول کشید تا به این رسیم به محل خودم. شب کویسن آقا دیان شب جان شب هم دیبرو زیاد او یه همه شب منزل بود. بله. وقتی که او شب منزل هیسم خانه‌های ما مثلا 2 وعده عمر غذا ده خانه‌ها که اون صاحب خانه شب منزل که گرفتیم و هیسم زندگی مثلا شب هیسم زیاد دیبرو یا گرمادش این همه مکان منزل نیمرا بود. بعد از به خدمت شما قرارداد ما این بود که یه نیمکه برنج به صاحب خانه بدیم به اون آقا بدیم که ما 2 بهله غذا بخوریم. بعد اگر مثلا جو کم آوردیم برای حیوان یا کا کم آوردیم اون صاحب خانه به ما کای و جو و ایشان رو ده برای خاطر با این حساب گوشیم یه مقدار پولم از دو طرف اینو ده. بالاخره فردایی صبح حرکت گوتیم همم تا رومدشت یه قبخانه اینا بود او یه استراحت گوتیم چای خوردیم نهار خوردیم یه پولم از اوی ده. کم کم حرکت گوتیم برای منزل. بعد این هم زندگی دویم. به این شغل چی میگفتن؟ چربداری شغل همه چاربداری و به این کشاورزی. شغل چی میگفتن؟ جان به این شغل چی میگفتن؟ شغل چاربداری. چاربداری برای مثلا همسادگان بار آوردیم. یکی مثلا حرام مال نداشت گفت آقا بشم می بار از رحم آباد بیار 20 تومن یا 5 تومن یا 10 تومن ترهدیم. بعد امرم شم او بار آوردیم تحویل گوتیم به این صاحب بار. دست شما در نکنه. بعد از بکنم شما شغل ما هم همین کشاورزی بود. گندم کشت گوتیم جو کشت گوتیم یه ارزان چرومی بود گوتون فارسی گوتون ارزان از اون چروم استفاده گوتیم. به خوراک ما به این طریق بود کمبودی داشتیم و یه آسیه و دستی هم آبی داشتیم. گندم وقتی که به پایین رسانیم کشت گوتیم برداشت گوتیم بردیم آسیوب خورد گوتیم آسیوان هم موز ده اون هم یه مقدار موز از ما اگی بالاخره آوردیم خانه نان درست گوتیم با این شرایط زندگی گوتیم. و این دمدار بیم گاب داشتیم گوسفند داشتیم قاطر داشتیم بالاخره کشاورزی از هر نوع سیبکاری گوتیم لوبیاکاری گوتیم از هر نوع ما کشاورزی ادامه ده. دست شما در
سلام خسته نباشی آقای یوسفی قربان شما سلامتی انشالله خوبی آقای یوسفی جان من چه کشه داشتی؟ آره خوش چه خبر؟ خوبی چه خبر گیتی داری شما خوبی چه خبر اما سوتا بگیر آره الان بشه کوی بشه مو با شما تایجیر با شما زاست بعد با ما خدمت آیه صادقه الان هم با من برخورد دادیم با شما محبت دادیم بله سلامت ببین من انشالله نمانم روزگار عکس بماند و شد سواد نظرم عکس بماند یادگار سلام چطوری آرزا خوبی خوش چطوری خوبه قربان سلامتی